هیچ کس از آدم ضعیف خوشش نمیاد. ناراحتی تو من القا نکن. من از تو غمگین‌تر میتوانم باشم. روزی واسه من تو آدم بزرگی هستی که بیای بگی این مشکل رو داشتم، حالا راه حل من برای این مشکلم این بود. دستتون باز ماچ میگم تو الان قوی. راه حل چیه؟ قصه داری؟ من قصه دارم. ناراحتی؟ ناراحتم. من تجربیات هم زیستن این ور جهانو دارم، هم اون ور جهانو دارم. دنیا برای رنجای شما پشیزی ارزش قائل نیست. به این نتیجه رسیدم هیچ کس رنجهای شما و شما رو با رنجاتون دوست نداره. زنجموره بزنید و گریه و لابه و آه و زاری و تو سر بزنید، پستر میشیم. دنیا برای یک چیز حرمت قائله: گذر از رنجها، یافتن راه حل. شما برای این رنج چه راه حلی پیدا کردید؟ شما رو برای اون راه حل ستایش خواهند کرد و میکنند.